امشب در 24 در ماشین سرکوب حکومت اختلال ایجاد کنید. شما می توانید از درون سیستم به مردم و معترضان کمک کنید. پیام شاهزاده رضا پهلوی به نیروهای امنیتی و نظامی در ایران. هشدار نخست وزیر اسرائیل به ایران: حق اقدام علیه جمهوری اسلامی رو برای خود محفوظ می‌دونید. واکنش‌های گسترده در ایران به خبر اختصاصی ایران اینترنشنال. هنوز اما هیچ مقام رسمی ایرانی مرگ فرمانده نیروی قدس رو تایید نکرده. و 100 روز بعد از حمله روسیه به اوکراین، پیشروی نیروهای روسیه همچنان کند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. ساعتی پیش اینجا در واشنگتن شاهزاده رضا پهلوی فرزند آخرین پادشاه ایران در یک کنفرانس خبری خواستار مجموعه‌ای از اقدامات عملی برای سرنگونی حکومت جمهوری اسلامی شده، از درز دادن اطلاعاتی که به درد معترضان می‌خوره تا فعالیت‌های رسانه‌ای و هنری. این بخشی از حرف‌های او. شما می توانید از درون سیستم به مردم و معترضان کمک کنید. برای مثال می توانید با رعایت اصول ایمنی و امنیتی و به شکل ناشناس اطلاعات مفیدی را که به درد معترضان و مخالفان می‌خورد مستند و منتشر کنید. درباره شیوه‌های سرکوب و اسامی سرکوبگران افشاگری کنید. در ماشین سرکوب رژیم اختلال ایجاد کنید. نیروهای همسو با خودتان را که کم هم نیستند شناسایی کنید تا در زمان مناسب بتوانید پیوستن به ملت را به شکل علنی اعلام کنید. در همین کنفرانس آقای پهلوی گفته همونطور که اتحاد جماهیر شوروی با هزاران کلاهک هسته‌ای سقوط کرد، این رژیم هم به گفته او رفتنیه. او به کسانی که نیروهای سرکوبگر رژیم خطابشون کرد هم گفت: فکر نکنید با مأمور بودم و معذور میتونید از عدالت فرار کنید. شهریار آهی، تحلیلگر سیاسی از سوئد و اینجا در استودیو کامیلیا انتخابی فرد، سردبیر ایندیپندنت فارسی با ماست. با خانم انتخابی فرد شروع میکنم. انتظارات زیادی از شاهزاده رضا پهلوی میرفت. چقدر به نظرتون در کنفرانس مطبوعاتی امروز به این انتظارها پاسخ داد؟ سلام عرض میکنم به شما و به بینندگان محترم. تبریک میگم برنامه جدیدتون رو. به نظر من این نشست مطبوعاتی بسیار خوبی بود، برای اینکه هدف اولش این بود که ایشون بخوان از مردم ایران پشتیبانی بکنن و نشان بدن که صدای مردم در جاهای مختلف جهان هم شنیده میشه و کسی هست که بخواد این صدا رو به افراد دیگه هم برسونه. اما اینکه من در اون کنفرانس پرسیدم، در اون نشست مطبوعاتی، که چه راهکارهایی رو ایشون میتونن پیشنهاد بکنن در رابطه با اینکه کشورهای جهان هم بخوان همسویی و همگامی با مردم ایران بکنن، شاید بعد یک کمی بیشتر باز میکردم و مقصودم هم این بود که جهان از وضعیت یک قطبی بودن خارج شده. اینکه حالا دشمن چین یا روسیه باشیم انقدر صریح شاید این روزها مطلوب نباشه، چون بالاخره چند قطبی هست جهان. برای مثال میتونیم بگیم که اسرائیل چهارشنبه گذشته با وجود رابطه فوق‌العاده‌ای که با آمریکا داره و یا ذخایر سلاح‌های هسته‌ای که همه میدونن در دسترس خودش داره، به خاطر کاهش ارزش دلار آمریکا مبلغ 206 میلیارد دلار یوان چین رو خریداری کرد. ذخایر بانک مرکزی خودش رو با یوان چین پر کرد. خب این نشون میده که الان دیگه نباید فقط به غرب نگاه کرد، فقط نباید به اون کشورهای نگاه کرد که برای دموکراسی و توسعه اون پیش قدم میشن. میتونیم بگیم که خب شما هم اشاره کردین در مورد فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی گفتن، ولی خب از دل این فروپاشی پوتین بیرون اومد. بنابراین باید هوشیار باشیم که از هر فروپاشی که ممکنه پیش بیاد ممکنه یک نیروی خطرناکتر بیرون بیاد. نگرانی ممکنه این باشه که یک رهبر سپاهی روی کار بیاد. الان تمام مناسک و تمامی مناصب دولتی در ایران در دست سپاهی‌ها هست. بنابراین خب این چیزا رو هم باید نگاروش بکنیم. آقای آهی، به نظر میاد که بخش قابل توجهی از کنفرانس مطبوعاتی امروز و بیانیه‌ای که در ابتدا شاهزاده رضا پهلوی خوند اشاره‌ای داشت به این تظاهرات اخیر در ایران، به خصوص در جنوب و جنوب غرب ایران، در آبادان علل خصوص. فکر می‌کنید که چقدر او جلوتر هست از تظاهرات و اغتشاشات و مبارزات در ایران؟ چقدر عقب‌تر هست یا هم مسیر با اونها داره حرکت میکنه؟
من فکر میکنم شما مسیر صحبت‌های شاهزاده را اگه در نظر بگیرید، از مثلا پیمان نوین تا به امروز، درست در امتداد جنبش و درجه دمای حرکات در داخل کشور داره پیش میره، نه جلوتر نه عقبتر، و این درست هم است. ایشون البته یه فرد عادی نیستن. من الان بیشتر از 40 و اندی ساله که شاهد هستم که درد مردم ایران چجوری وارد جون ایشون میشه هر روز. ارتباطات تصویری این رو تشدید هم میکنه، از اون جوون ناکام، از اون مادر داغدار، واقعا بارش رو، دردش رو ایشون حس میکنن و لازم میدونن که یه کاری راجع بهش بکنن، منتها نه کار زودرس. متوجه این هستن که حرکات مردم تدبیر میدانیش با خود مردم در صحنه عمل، ولی تجمیعش کاری که در داخل کشور نمیشه انجام. اگر نقطه تجمیع به وجود بیاد، خیلی آسون رژیم از بین میبردش. اگر در داخل کشور باشه. خب این یک موقعیتی واسه ایشون آیا ایجاد نمیکنه که با توجه به شناسایی که داره، با توجه به محبوبیتی که بالاخره بین بسیاری از ایرانیان داره، از این موقعیتش در بیرون از کشور استفاده بکنه؟ مقصودم این هستش که به نظر میاد بسیاری از طرفداران او دست کم شاید فکر میکنن که بیشتر از اینها میتونه فعال باشه. ببینید، ایشون کاملا متوجه این هستن که همین کار تجمیع نیاز به هماهنگی‌های زیادی و همکاری‌های زیادی بین نهله‌های مختلف است. این دیگه ایران پهلوی اول که کشوری نبود، واقعا نهادهای مهم کشور رو ساخت. پهلوی دوم که ایران رو یه قدرت منطقه‌ای، قدرت اقتصادی کرد، نیست که بشه با رهبری فردی اداره کرد. همین کار هماهنگی نیاز به همکاریایی داره که در یک سازمان هرمی نمی گنجه، چون ایران دیگه کشور ساده ای نیست. 84 میلیون با باورهای مختلف. همین تظاهرات، اعتراضات رو وقتی نگاه بکنید، شما شاید 60 تا 70 تا نقطه مختلف برای وصل شدن به تشکل‌های کارگری لازم دارید. افراد مختلفی باید این کار رو انجام بدن. افرادی که بیشتر در فکر سازمان خودشون، حزب خودشون بودن تا به فکر کل ملت. ایشون فعلا دارن تشویق میکنن برای اینکه این نزدیکی ها به وجود بیاد تا اون مکانیزم هماهنگی اعتراضات مردم به وجود بیاد. تکیه کردن ایشون روی اینه که ملت جلو هست از اونهایی که این کار تجمیع رو باید انجام بدن. تکیه کردن ایشون که ولی آقای شاید خیلی بگن که این تجمیع به یک رهبری، به یک لیدرشپی هم نیاز داره. شاید این همون سوالی بود که خانم انتخابی فرد اتفاقاً از شاهزاده رضا پهلوی پرسید. اجازه بدید پاسخ آقای پهلوی رو به خانم انتخابی فرد بشنویم و برمیگردیم. ببینید، مهمترین مسئله‌ای که از دید خودم این اعتبار و اعتمادی که نسبت به من هست در میان هم‌میهنانم، میخوام به مصرف حمایت از خواسته اونها، رساندن صدایشان و تقویت نیروهاشون انجام بدم. نه اینکه بخوام براشون نسخه بپیچم یا رهبر سیاسی بخوام باشم به عنوان کسانی که به هر حال دنبال یک حکومت و قدرتی هستن. این نه رسالت من هست، نه همچین ادعایی رو یا خواسته رو دارم. میگوید که رهبر سیاسی نیستم، نه همچین خواسته ای دارم. آیا این چیزی نیستش که خیلی ها از اون تصور دارن که او یک رهبر سیاسی است؟ اتفاقا به صراحت نشون داده شده که ایشون برای مردم ایران فعالیت میکنن، علاقمند هستن، هم و غمشون برای مردم ایران هست. جناب آهی هم همینطور فرمودن. من از ایشون عذرخواهی میکنم، از جناب آهی که اول بهشون سلام نکردم و عذرخواهی من رو لطفاً بپذیرید استاد. ولی دلیلی وجود نداره که ایشون الان به صراحت بیان بخوان بگن که رهبر هستن. و مسئله مهم اینه که بارها دارن تاکید میکنن این مردم ایران هستن که باید رهبرشون رو خودشون تعیین بکنن. مردم باید به یک فرد مراجعه بکنن و برای رهبری از اون بخوان که رهبرشون چیکار کنن؟ یعنی طرفداران ایشون در تهران در شهرهای مختلف داد میزنن، رضا شاه روحت شاد اشاره میکنن به اون دیگه. ولی ما هنوز نمیدونیم که در یک وضعیت دموکراتیک بعد از فروپاشی، چنانچه که یک رفراندومی برگزار بشه، مردم از ایشون آیا خواهند خواست که رهبر باشه یا نه؟ و به نظر من خیلی هوشمندانه دارن در مورد این موضوع صحبت میکنن. بدیهی است که یه فرد ایران دوست وقتی که مردم بهش مراجعه بکنن برای اینکه رهبرشون باشه یا پیشوای اونها باشه، حتما در هر کشوری
اون انسانی که میهنش علاقه داشته باشه قبول میکنه. به نظر من ایشون منتظر هستن که این شرایط به گونه‌ای جلو بره که فرصتش باشه و واقعا قاطبه مردم از ایشون چنین چیزی رو بخوان. یه نکته اینجا وجود داره که به نظر من اون نکته هم مهم هست. باید یک اپوزیسیون قوی وجود داشته باشه و دلیل من اینه که اگر فردای روزی بر سر هر مذاکراتی ملاهای حاکم در ایران با غرب به تفاهم و توافق برسن، مردم ایران رو بیشتر قلقم میکنن و اون فرصت تاریخی برای تغییر از دست مردم ایران میره و نمونه خوب اون کمتر از 1 سال پیش در افغانستان اتفاق افتاده. به محض اینکه تروریست‌های طالبان با ایالات متحده آمریکا به توافق رسیدن، آمریکا حتی فراموش کرد که چند هزار نفر سرباز این کشور برای حمایت از دموکراسی در اونجا کشته شدن. کشور رو تقدیم و تحویل اون تروریست‌ها دادن. بنابراین به نظر من واقعا باید ظرفیت یک اپوزیسیون خیلی قوی در خارج از کشور به وجود بیاد. فکر می‌کنید این ظرفیت در شاهزاده وجود داره؟ بله حتما وجود داره. ایشون از لحاظ تاریخی، از لحاظ پشتوانه خانوادگی، اسم و رسم و نیکی نامی که وجود داره در ایران، بله حتما این ظرفیت درشون وجود داره. فکر می‌کنید آقای آهیداره از این ظرفیت تمام استفاده میشه؟ بله ببینید نکته مهم اینه که شاهزاده میگن زمان رهبری فردی گذشته. دیگه نمیشه این کشور 84 میلیونی رو به یه رهبری فردی اداره کرد. رهبری مهمه ولی نوع رهبری عوض شده. همین تجمیع اعتراضات که الان داریم صحبتشو میکنیم، نیروهای مختلفی باید با هم همکاری بکنن. رول شاهزاده در شکل دادن به این خیلی مهمه. این رول دارن بازی میکنن ولی این کاملا خلاف روح این رهبری جدید هست. ایشون بیان بگن من در رأس سازمان هرمی قرار میگیرم، فرمان میدم و این سازمان هرمی، یعنی میگید باید غیر متمرکز باشه این رهبری اپوزیسیونی که دارید بهش اشاره میکنید؟ ببینین یه نوع رهبری دنیای حتی جدیدی در دنیا، حتی در شرکت ها به وجود اومده. یه نوع رهبریه که اینقدر عمودی نیست، خیلی کار افقیش، خیلی جنبه هماهنگیش تا جنبه فرمان دادن و فرمان گرفتنش قوی داره. طبیعت ارتباطات این رو ایجاب میکنه. دیگه ارتباطات از بالا به پایین نیست، ارتباطات افقیه. بله شکل دادنش هم هنر. در این ارتباطات افقی شما جایگاه شاهزاده رضا پهلوی رو چه میبینید؟ یعنی اگر یک نفری مخالف جمهوری اسلامی اصلا در آبادان داره تظاهرات میکنه، به نظر شما شاهزاده رضا پهلوی رو چه باید ببینی؟ یک اپوزیسیون، یک رهبر سیاسی، پادشاه بالقوه آینده است، ممکنه یک نامزد ریاست جمهوری باشه در یک فردای ایران. چه هست نقش او امروز؟ ببینید همونطوری که عرض کردم حرکت کارگران شما باید شاید بیشتر از اون تعدادی که حتی گفتم وصل بشید. حرکت معلما همینطور. اونایی که میتونن این نقاط ارتباط باشن باید با همدیگه همکاری کنن. کاری که شاهزاده دارن میکنن گوشزد کردن اهمیت این همکاری، تشویق ارتباط با ایشون، گسترده ترین ارتباط ایشون دارن برای اینکه اینا بتونن با هم کار بکنن، نه در قالب یه رهبری فردی. خانم انتخابی فن. بله من فکر میکنم که حرف درست رو ایشون زدن. والا حضرت گفتن که اول مردم ایران هستن و این خیلی مهمه. اول مردم ایران و انتخاب اونها. اگر قبل هم برگردیم به قانون اساسی مشروطه، درسته که ایشون وارث تاج و تخت پهلوی هستن و سوگند هم خورده. بله ولی خب ما نمیدونیم. باز اگر حکومت تغییر بکنه و مردم بخوان در یک رفراندومی شرکت بکنن، این مجلس مؤسسان خواهد بود که نتیجه خواهد گرفت که آیا ادامه سلطنت پهلوی ممکن هست یا قرار جمهوریت باشه. به نظر من خیلی هوشمندانه برای مردم تعیین و تکلیف نمی‌کنن و این رو گذاشتن که آینده ببینن که مردم چی میخوان و بر اون اساس بخوان اقدام بکنن. من یه گفتگوی مصاحبه با ایشون داشتم قبل از تعطیل شدن روزنامه زن در سال 1998. هرگز منتشر نشد چون روزنامه ما تعطیل شد. و در اون گفتگو هم به من گفته بودن اگر یک روزی برگردن به ایران و اگر مردم از اونها از ایشون بخوان که کاندید ریاست جمهوری باشن، خب اون موقع قبول میکنن که کاندید ریاست جمهوری بشن. بنابراین خیلی منطقی و خیلی دموکراتیک هست که بخوان این انتخاب رو به عهده مردم ایران بگذارن. حمایتشون این نشست‌ها خیلی مهمه
و اون نگرانی اصلی این هست که مردم قلقم بشن در خلأ نبودن فضایی که صداشون شنیده بشه. اما تصور من به عنوان یک تحلیلگر، به عنوان یک روزنامه‌نگار این هست که مخالفین حکومت جمهوری اسلامی باید با همه صحبت بکنن، حتی با چین و روسیه، و سعی بکنن که صدای مردم ایران حتی به اونها هم برسه. آقای آهی، خیلی حرف از این گفتگوهای مختلف زده میشه. حالا خانم انتخابی فرد به کشورهای غیر غربی اشاره کردن، در بین خود اپوزیسیون هم بارها خود شاهزاده رضا پهلوی گفته که باید همه متحد بشیم و صحبت بکنیم. ولی من میدونم شما هم میدونید همچین دیالوگی به شکل جد واقعا بین اپوزیسیون وجود نداره. یعنی اکثر طرفداران شاهزاده رضا پهلوی بالاخره طرفدار سلطنت و طرفدار مشروطه اینا هستن. بعید میدونم کسی خیلی جمهوری خواه باشه یا چپگرا باشه و طرفدار ایشون باشه. اتفاقا با عرض سلام خدمت خانم انتخابی فرد فرصت نشد. اتفاقا تعداد به خصوص سوی جوانها که جمهوری خواه هستن و خیلی نزدیک هستن به شاهزاده و کمک میکنن در داخل ایران، حتی روز به روز داره زیادتر میشه. من فکر نمیکنم طرفدار ایشون فقط مشروطه خواه باشن، همونطوری که خود ایشون هم گفتن واقعا اینطور نیست. ایشون رهبر یک کمپ مشروطه خواه یا رهبر پادشاهی خواهان هستن. این مشکلی که بین اپوزیسیون وجود داره شما کاملا صحیح میفرمایید. من فکر نمی‌کنم مهم باشه. مهم اینه که تأکید روی همکاری ها برای پشتیبانی از اعتراضات مردم ایران باشه، نه همکاری به مفهوم به ایجاد یه ائتلاف که حالا یه سازمان سیاسی که متشکل از تمام این نیروهای سیاسی است به وجود بیاد. اونا وارد بحث‌های تجریدی و انتزاعی میشه، وارد چیزایی که مربوط به درد امروز مردم ایران نیست. اگه متوجه اون درد بشن و هر کدوم بگه چه سهمی از اینا من میتونم به دوش بکشم که شاهزاده مشوق این هستن، اون کار تجمیع اعتراضات شکل میگیره، رقم میزنه آخر عمر جمهوری اسلامی رو. ممنونم از شما. شهریار آهی، تحلیلگر سیاسی از سوئد با ما و اینجا در استودیو کاملی انتخابی فرد، مسئول و سردبیر ایندیپندنت فارسی که از نیویورک به واشنگتن اومده بود برای همین کنفرانس مطبوعاتی. سپاسگزارم از حضور شما. خب تصاویر زنده داریم از یووالی تگزاس. به یاد دارید که سه‌شنبه 2 هفته پیش بودش که یک تیراندازی خونین در این شهر کوچک در این ایالت باعث کشته شدن 21 نفر از جمله 19 کودک شد. الان مراسم خاکسپاری تعدادی از اونها در همین شهر در جریان هست. شهر کوچکی هست در غرب تگزاس و به یاد دارید که در اثر تیراندازی یک جوان 18 ساله در این شهر 21 نفر کشته شدند، 2 معلم و 19 دانش آموز در یک دبستان در این شهر و از چند روز گذشته به این سو مراسم تدفین تعدادی از اونها شروع شده و خود فرد مهاجم هم کشته شده. آنچه که می‌بینید تصاویر زنده است الان از بیرون یکی از سالن‌های مربوط به مراسم تدفین این کودک. در دیداری غیرمنتظره رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به تل‌آویو رفته. نخست وزیر اسرائیل در این دیدار ایران رو به فریب دادن جامعه جهانی و ارائه اطلاعات نادرست درباره برنامه اتمیش متهم کرده. وزارت خارجه اسرائیل بعد از این دیدار در بیانیه نوشت این کشور حق خودش رو برای اقدام علیه جمهوری اسلامی برای جلوگیری از پیشبرد برنامه اتمیش محفوظ می‌دونه. رافائل گروسی هم در توییتر نوشته در دیدار با نخست وزیر اسرائیل به اهمیت کار آژانس و پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای در صلح و امنیت بین‌المللی تاکید کرده. در این دیدار تنها 3 روز پیش از نشست شورای حکام و صدور قطعنامه احتمالی بر علیه ایران برگزار شده. مارک فیتزپاتریک، کارشناس مؤسسه بین‌المللی مطالعات هسته‌ای و دیپلمات پیشین از واشنگتن با ماست. آقای فیتزپاتریک، گمان می‌کنم آقای گروسی الان یکی از سخت‌ترین کارهای دنیا رو پیش رو داره، اینطور نیست؟ I think you're right. Yes. چقدر فکر می‌کنید؟ من فکر می‌کنم که شما درست میگین. بله. مسئله ایران که داره رد میکنه که در واقع همکاری بکنه و داره رد میکنه که ایران به برجام برگرده. آقای گروسی همچنین باید با اوکراین با جاهای مختلفی هم دوباره کار بکنه و بله کارش مشکله. فکر میکنید که این تهدیدی که الان اسرائیل به شکلی بارها متوجه ایران کرده چقدر میتونه با شکست احتمالی مذاکرات هسته‌ای جدی بشه و یک درگیری نظامی بین ایران و اسرائیل صورت بگیره؟
خب اسرائیل برای سالهای آماده شده که بتونه اقدامات لازم رو انجام بده خودش و این بستگی داره به این که ایران به سمت به دست آوردن سلاح‌های هسته‌ای بره و اسرائیل اگه همچین چیزی به پیش بیاد مصممه که این کار رو بکنه و متوقف بکنه ایران رو. همه چی بستگی داره به این که در واقع روز دوشنبه که راپورتی گزارشی که پخش شده از IAEA در واقع در مورد ایران صحبت کرد و چطوری ایران داره نزدیک میشه به این که سلاح هسته‌ای رو تولید بکنه یا اورانیومی به دست بیاره که برای استفاده از سلاح هسته‌ای استفاده بشه. ممکنه که در واقع یه خورده بیشتر طول بکشه تا این رو تبدیل بکنه به سلاح هسته‌ای. مسئله دیگه مسئله همکاری ایران با سازمان انرژی اتمی و این یک مسئله که اهمیت داره. سازمان انرژی اتمی نگران هست در مورد اینکه آیا ارزیابی درستی از برنامه ایران داره یا نه. اشاره کردید به نگرانی‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که می‌دونیم در مورد بعضی تأسیسات ایران که در اونها اورانیوم نشت کرده سوال‌های بی‌جوابی دارند. از طرف دیگه نشست حکام هست هفته آینده و ایالات متحده آمریکا و 3 شریک اروپاییش دارن قطعنامه‌ای رو به نظر میاد علیه ایران در شورا مطرح میکنن. فکر میکنید در شورا چه خواهد شد و آیا داریم به سمت شورای امنیت حرکت میکنیم؟ آن چیزی که در IAEA صحبت میشه در روز دوشنبه اینه که در واقع یک قطعنامه‌ای رو صادر میکنن که ایران رو محکوم میکنن که با سازمان انرژی همکاری نمیکنه. این در واقع قطعنامه اگر ایران رو متهم بکنه که یا ایران رو اینطوری ارزیابی بکنه که همکاری نمیکنه، این رو ممکنه بفرستن به شورای امنیت سازمان ملل، ولی خب این در واقع مرحله بعد خواهد بود و احتمالاً سال آینده رخ خواهد داد. مارک فیتزپاتریک، کارشناس مؤسسه بین‌المللی مطالعات هسته‌ای، از همینجا در واشنگتن ممنونم از شما. رسانه‌های داخلی ایران بعد از انتشار خبر حذف فیزیکی یکی از فرماندهان مؤثر واحد 840 نیروی قدس سپاه از سوی ایران اینترنشنال به نقل از یک منبع ناشناس خبر ایران اینترنشنال رو داستان سرایی رسانه‌ای خوندن. ایران اینترنشنال در حالی از افشای نام منبع خودش خودداری کرده که حفظ امنیت منبع خبری در رسانه‌ها در مورد اخبار امنیتی یک اصل به شمار میاد، اما بسیاری از خبرگزاری‌های داخلی بدون تکذیب یک مقام رسمی از قول یک منبع آگاه خبر ایران اینترنشنال رو تکذیب کردند. سرهنگ پاسدار علی اسماعیل زاده از فرماندهان نیروی قدس سپاه دوشنبه گذشته به طرز مشکوکی کشته شد. منابع ایران اینترنشنال گفته بودند که بعد از کشته شدن حسن صیاد خدایی، سازمان اطلاعات سپاه به دنبال سرنخ‌هایی در داخل نیروی قدس به سرهنگ علی اسماعیل زاده رسیده و بنابراین با حذف فیزیکی او خواستند تا ابعاد مختلف نفوذ در نهادهای حساس جمهوری اسلامی افشا نشه. در اخبار خبرگزاری‌های داخلی ایران نکاتی وجود داره که نشون میده جسد این فرمانده سپاه بدون طی تشریفات معمول دفن شده. اینکه مقام‌های سپاه پاسداران به خانواده سرهنگ اسماعیل زاده اطلاع دادن که او خودکشی کرده یا اینکه نحوه مرگ او به پزشکی قانونی اطلاع داده شده نشون میده خانواده و نزدیکان او از روند طبیعی تحویل و تدفین جسد کنار گذاشته شدند. ابهامات و تناقضات موجود در موضوع حذف فیزیکی این فرمانده سپاه قدس و از نزدیکان حسن صیاد خدایی مسئول جوخه ترور نیروی قدس سپاه پاسداران همچنان ادامه داره. همکارم مراد ویسی اینجا در استودیو به ما پیوسته. مراد، ما منبعمون رو مشخص نکنیم مشخصه چرا، ولی در ایران تکذیب بکنن و خود منبع رو نگن چرا؟ خب معمولا روششون خبری رو که اعتبار نداره میگن منبع آگاه که بهش اعتبار بدن و میدونن کسی در ایران جرئت نداره بگه که خب منبع آگاه کیه. از طرف دیگه توی این خبر ابهام‌های بیشتری دیده میشه. چرا یک فردی اگر خودکشی کرده سپاه باید به خانواده‌اش اطلاع بده؟ سپاه چی کاره است این وسط که بره به خانواده‌اش اطلاع بده؟ از اون طرف موقعی که یک فردی رو میگن که ترور شده، ما که نگفتیم ترور شده، خودشون برای چی دارن میگن ترور شده؟ ما گفتیم مرگ مشکوک بوده، ایرنا اومده خبر داده ترور نبوده. ایرنا برای چی داره میگه ترور؟ هیچکی از ترور حرف نزده بود، خودشون داره از حرف میزنن.
اماریون از اون ور گفته بود ترور، آره. بعد اونم برداشتن. اول گذاشتن بعد پاکش کردن. صابرین نیوز گفته علت مرگ مشخص نیست. این هر جاشو که میری مبهمه. از اون طرف موقعی که یک خانواده‌ای همچین اتفاقی براش بیفته، اصلا سپاه اونجا چیکار است؟ چرا باید اطلاع بده؟ چرا باید نامه بده؟ معمولا خود خونه باید این کارشو انجام بدن. واقعیتش رو میدونی، من فکر کردم دیشب که ما این خبر رو گفتیم احتمالاً تا صبح فکر میکنن یک پاسخی تهیه میکنن، یک چیز مشخص و منسجمی خواهند گفت، ولی تقریبا 24 ساعت گذشته هنوز پاسخ روشن در هیچ پرونده‌ای در جمهوری اسلامی اینطور نبوده که ذهنشون رو جمع کنن یه چیزی بگن که به لحاظ رسانه آبروریزی نشه. در قضیه سعید امامی اینطوری شد، در قضیه قتل زنجیره‌ای، در موارد مشابه کسای دیگه که بوده، اینقدر قضاوت‌های مختلف میگن، روایت‌های مختلف میگن که تهش معلوم نیست که واقعا چی میده. مثلا در انفجار نتنز، در ترور فخریزاده، روایت‌های مختلفی میاد که اون وسط اصلا هیچ کدومش هم اعتباری نداره. این وسط هم حالا نکته جالبی وجود داره. گفتم پزشک قانونی مرجعیت قانونی داره، پزشک قانونی میگه خودکشی کرده. از کی تا حالا در چنین مواردی که مشکوک بلا سیاسی امنیتی پزشکی قانونی معتبر شده؟ در ایران درسته پزشکی قانونی مرجع اعلام مرگه، ولی هیچ وقت در مورد مرگ‌های سیاسی و امنیتی و مشکوک جامعه هیچ اعتباری برای پزشکی قانونی قائل نیست، چون اصلا پزشکی قانونی خیلی اوقات مجبور میشه یه چیزی رو بنویسه. مثلا در قضیه که قاضی مرتضی زهرا کاظمی رو کشته بود خبرنگار کانادایی، گفته بود اصابت سر به جسم سخت. خب این اصلا چیزیه که پزشکی قانونی نوشته بود. حالا من تخصصی ندارم ولی گمان میکنم از بامم افتادم به زمین نمیشه مشخص کرد که خودش پریده یا کسی هولش داده. مثل قرص خوردن نیستش که بگه قرص خوردن. و اون لحظه سپاه چرا اونجا بوده؟ اگر یک کسی از بالا پشت اون تو خونه خودش افتاده پایین و دچار سانحه شده به قول خبرگزاری‌ها، سپاه اونجا چی بوده؟ سپاه چرا باید به خانواده‌اش اطلاع بده؟ اصلا چرا اون لحظه سپاه باید اونجا باشه که خودش رو صاحب صلاحیت بدونه به خانواده‌اش اظهار نظری در این مورد؟ ولی عجیبه که اتفاق دوشنبه افتاده، حداقل ننشستن یک سناریویی ترتیب بدن که چرا این اتفاق افتاده. بارهای اتفاق افتاده که همین تناقض‌گویی است. در قضیه نتنز که منفجر شده بود، وزیر اطلاعات میگفت تقصیر سپاه، حفاظت اطلاعات سپاه میگفت نه خیر تقصیر وزارت اطلاعات. سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی اومدن در عرصه علنی علیه همدیگه آبروریزی کردن. از این موارد زیاد بوده و به نظرم باز هم تکرار خواهد. مطمئنم همینجا تموم نمیشه، احتمالاً در روزهای پیش رو خبرهای دیگری هم میشنویم. ممنونم از تو مراد ویسی، همکارم اینجا در استودیو با ما. بر طبق آمار منتشره از سوی آرشیو خشونت مسلحانه در طول 10 روز اخیر 20 مورد تیراندازی منجر به مرگ یا زخمی شدن بیش از 4 نفر در آمریکا به ثبت رسیده. تیراندازی‌های اخیر در مکان‌های عمومی اتفاق افتاده. در مدرسه‌ای در تگزاس که مراسم تدفینش رو دیدید، بیمارستانی در اوکلاهاما، یک کافه و یک میفروشی در ایالت میشیگان و یک مهمانی هم در کالیفرنیا. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا پنجشنبه در نطقی تلویزیونی خواستار ممنوعیت فروش سلاح‌های اتوماتیک AR-15 و خشاب‌های با ظرفیت بالا شد، اما مدافعان حقوق اسلحه در آمریکا میگن تصویب این قانون نه تنها جلوی آزادی‌های آمریکایی‌های قانون‌مدار رو میگیره، بلکه تأثیری هم بر روند تیراندازی‌های مرگبار نداره. در همین حال کنگره آمریکا شاهد کشمکش بین دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان بر سر تدوین قوانین سختگیرانه برای خرید اسلحه است. در جریان جلسه استماع در کنگره آمریکا، یکی از قانونگذاران جمهوری‌خواه در حالی که به صورت مجازی در جلسه شرکت کرده بود، در دفاع از قوانین آزادی اسلحه کلت کمریش رو به حاضران نشون داد و گفت برای حفاظت از خانواده‌اش همیشه سلاح حمل می‌کنه. در دست من یک سلاح کمری مدل زیگ 226 خشابش 21 گلوله داره. طبق قوانینی که دموکرات‌ها میخوان بذارن این سلاح ممنوع میشه. خشاب 12 تایی بهش نمیخوره. چون این سلاح برای خشاب‌های 20 و 21 تایی ساخته شده. این یک سلاح کمری زیگ 320 خشابش 20 تاییه. همونطور که می‌بینید خشاب 12 تایی بهش نمیخوره. تازه همین خشاب 12 تایی هم قانون پیشنهادی دموکرات‌ها غیر قانونیه. این هم سلاح کمری مورد علاقمه که هر روز برای دفاع از خودم، بچه‌هام، زنم و خونم حمل می‌کنم. سلاح زیگ 326 ایکس لارج. خشابش 15 تاییه. خشاب 7 تایی هم بهش نمیخوره. در قانون جدید پیشنهادی دموکرات‌ها این سلاح هم ممنوع میشه.
نمایش سلاح نماینده جمهوری‌خواه در جریان جلسه استماع کنگره باعث واکنش‌های زیادی در آمریکا شده. همکارم آرش علایی از مقابل کنگره با ماست. آرش، این روزها بحث و جدل در کنگره بسیار زیاد هست. جمهوری‌خواه بسیاری موضعشون مشخص است، مثل همین نمونه که دیدیم. دموکرات‌ها دنبال چه هستن؟ چه چیزی میخوان که عملی باشه و همکاران جمهوری‌خواهشون احتمالاً همراهی کنن باشه؟ ببین، دموکرات‌ها دنبال 3 تا مسئله اصلی هستن. یک، اینکه قانون خرید سلاح‌های خودکار و نیمه خودکار رو برای افراد جوان بسیار سخت‌تر کنن. حداقل برای افراد زیر 21 سال ممنوع کنن که بتونن سلاح‌های نیمه خودکار بخرن و کل سلاح‌هایی که با خشاب ظرفیت بالا هستن رو هم خریدش رو ممنوع کنن برای تمام آمریکایی‌ها. 2، دنبال این هستن که یک بخشی رو به وجود بیارن در دولت فدرال که داده‌های مربوط به افرادی که سوابق کیفری و جنایی داشتن یا سوابق روانپریشی داشتن در گذشته رو در واقع در این بستر داده جمع بکنه، با ایالت‌های مختلف به اشتراک بذاره، با کلانتری‌های محلی، با کلانترهای محلی به اشتراک بذاره و اینجوری اجازه بده اگر فردی قبلا سابقه کیفری داشته، سابقه روانپریشی داشته یا حتی اگر ادعا کنه این فرد در یکی از رسانه‌های اجتماعی که میخواد به خودش یا بخش بزرگی از جامعه آسیب برسونه، بتونن برن، پلیس بتونه بره و بر اساس این قانون سلاح اون فرد رو مصادره کنه تا وقتی دادگاه تشخیص بده که این فرد تونسته سلامت روانی خودش رو به دست بیاره باز. و در مرحله سوم هم دموکرات‌ها به دنبال این هستن که بتونن روی فروش سلاح از طریق آنلاین و از طریق فروشگاه هایی که در واقع به صورت محلی جمع میشن هر چند وقت یه بار و یک سری بازارهای سلاح محلی به وجود میارن، فروش سلاح رو از طریق این وبسایت ها و این بازارهای محلی بتونه کاملا محدود کنه. اون دومیشو که گفتی فکر می‌کنم اشاره به قانون رد فلگ است که تو بعضی ایالت‌ها مثل خود فلوریدا هم در جریان هست. خود فلوریدا هم کم و بیش در دست جمهوری‌خواه هست، دست کم فرماندار جمهوری‌خواه. چقدر فکر می‌کنی جمهوری‌خواه ممکنه مثلا با یک همچین چیزی همراهی کنن؟ ببین، همین الان هم بعضی از سناتورهای جمهوری‌خواه تمایل خودشون نشون دادن برای اینکه بخوان به همچین قانونی رأی بدن. مشکل این است که فرداد اگر قوانینی از این دست که قوانینی هستن که خیلی راجبشون بحث و جدل زیاد هست بین دو حزب، برای تصویب در سنای آمریکا حداقل به 60% آرا احتیاج داره. یعنی از 100 تا سناتور حداقل 60 تا سناتور باید بهش رأی بدن. میدونیم دموکرات‌ها 50 تا نماینده بیشتر ندارن در سنای آمریکا، بنابراین حداقل 10 نماینده جمهوری‌خواه باید به این طرح رأی بدن. الان بعضی از نماینده‌های جمهوری‌خواه به صورت ضمنی اظهار کردن که از این قانون رد فلگ، پرچم قرمزی که تو گفتی که بر اساسش پلیس میتونه بره و سلاح یک فردی رو که روانپریش هست یا ادعا میکنه که میخواد به بقیه صدمه میزنه رو مصادره کنه. الان تو 19 تا ایالت همونجوری که تو گفتی اجرا میشه و رئیس اقلیت مجلس سنا هم آقای سناتور میچ مک‌کانل به طور ضمنی اظهار کرده که حمایت میکنه از این قانون. سناتور جمهوری خواهی رو هم در واقع مأمور کرده برای اینکه بخواد بره و این طرح رو با دموکرات‌ها راجبش مذاکره کنه. سناتور کورنین هست از ایالت تگزاس که به میانه روی شهر است. بنابراین الان به نظر میاد که یواش یواش دموکرات‌ها دارن پشتیبانی اون 10 تا سناتور جمهوری خواه هم برای تایید این قانون میگیرن. آرش علایی از مقابل کنگره آمریکا ممنونم از تو. 100 روز از حمله روسیه به اوکراین میگذره، هزاران نفر کشته و بیش از 6 میلیون نفر آواره شدن. تخمین زده شده که فقط در شهر ماریوپول 21,000 غیر نظامی کشته شده باشند. رویترز میگه امروز حدود 1/5 اوکراین اشغال شده. زلنسکی هم هر روز خواستار تسلیحات پیشرفته‌تر غربی میشه تا مزیت ارتش بزرگ روسیه در میدان جنگ رو با این تسلیحات بی‌اثر کنه. یکی از مقامات ارشد ناتو به رویترز گفته که 6 هفته پیش یک فرصت خوب برای مسلح کردن اوکراین از دست رفته. به گفته او زمانی که روس‌ها در حال عقب نشینی بودند بهترین زمان برای این کار بود تا روسیه فرصتی برای تقویت نیروهاش نداشته باشه. حالا روسیه در جبهه شرقی فشار رو زیاد کرده و اوکراین تلاش میکنه تا اونقدر مقاومت کنه که تسلیحات جدید برسن و موازنه قوا تغییر کنه. هرچند نیروهای اوکراینی در مناطق زیادی ناچار به عقب نشینی شدن،
اما مقاومت 100 روزه اونها غیر منتظره است. یک مقام نظامی به رویترز گفته که پیشروی روسیه همچنان خیلی کندتر از اون چیزیه که انتظار میرفته، بین 500 تا 1000 متر در هر روز، در حالی که پیشبینی‌های قبلی پیشروی 10 کیلومتری در روز بود. از طرفی نیروی رزمی روسیه با حدود 50% از ظرفیتش درگیر جنگه. تخمین زده شده که در همین 100 روز بیش از 40,000 سرباز روس کشته یا زخمی شدن و از میدان جنگ کنار رفتن. حالا اوکراین منتظر تسلیحات پیشرفته نظامی، تنها چیزی که میتونه صحنه جنگ رو تغییر بده. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر امور نظامی و سیاسی با ماست. آقای حسنیاری، باورپذیر نیستش که 100 روز گذشته از این جنگ، خیلی ها اینجا در غرب تصورشون بر این بودش که روسیه چند روزه کار رو تموم میکنه. چه شد که این معادلات اشتباه از آب در اومد؟ بله، این تصور پوتین هم بود، رئیس جمهور روسیه، و به همین خاطر هست که این جنگ رو شروع کرد. انتظار داشت که ظرف چند روز و یا حد اکثر 2 هفته به این جنگ پایان بده، اوکراین رو به تسخیر خود در بیاره. به نظر من بیشتر خیال پردازی بوده، اون چی که پوتین تصور می‌کرده با واقعیات نمی‌خوانده و به همین خاطر هست عدم شناخت مردم اوکراین، دولت اوکراین و حس ملی گرایی اوکراینی ها، وطن پرستی اونها رو پوتین بد حساب کرده بوده و در نتیجه اینها هستند که مانع شدن که روسیه به اون خواسته هایی که پوتین تجریزی کرده بود دست پیدا بکنه. بنابراین مقاومت بسیار بسیار شجاعانه مردم اوکراین از یک طرف و بعداً تسلیحاتی که به تدریج کشورهای عضو ناتو به اوکراین رسوندن، این 2 عامل به خصوص مردمی سربازان اوکراین باعث شدن که روسیه به خواسته های اولیه خود دست پیدا نکنه. ولی با این سلاح‌های سنگین و زیادی که از سمت غرب داره به اوکراین میره و ارتش روسیه هم بالاخره یکی از مهمترین ارتش‌های دنیا هست، در مرحله آخر حتی سلاح‌های هسته‌ای داره، تا چقدر این نبرد، این نظام میتونه ادامه پیدا کنه؟ چه چیزی مانع این خواهد شد که این 100 روز تبدیل به 1000 روز نشه؟ به نظر من 2 چیز، یکی یا اینکه روسیه به سلاح‌های اتمی هسته‌ای از اونها استفاده بکنه و یا اینکه چیزی که محتمل‌تر هست این است که نیازهای اوکراین به سلاح‌های سنگین رو آمریکا و متحدین آمریکا تأمین بکنن. ببینین همونطور شما به راستی اشاره کردین، روسیه از نظر نظامی خب یک قدرت بزرگ هست، تسلیحات بی حد و حصری رو در اختیار داره، در حالی که اوکراین بیشتر تسلیحات زمان شوروی رو داشته و تسلیحاتی که نه چندان کارایی بالایی دارن. به همین خاطر هست که گله اصلی اوکراین از غربی‌ها این است که اون تسلیحات سنگینی رو که امکان برخورد جدی‌تری رو با سربازان روسیه به اوکراین میده در اختیار نداره، تأخیر میکنن رو متحدین ناتو به خصوص آلمان و اگر که این تسلیحات برسه شکی نیست که اوکراینی ها میتونن روسا رو از خاک خود اخراج بکنن و از جمله شبه جزیره کریمه رو آزاد بکنن و همینطور شرق اوکراین رو که پیشتر در اختیار روسیه، بخشی از اون در اختیار روسیه و نیروهای اوکراینی یا روسیه طرفدار پوتین در اونجا مستقر شده بودن. ولی اینایی که میگید اگر اتفاق بیفته سرافکندگی نظامی بزرگی برای روسیه است، به خصوص اگه همونطور که گفتید کریمه رو هم از دست بدن. آیا این چیزی هست که به نظرتون کرملین، پوتین حاضر باشه بهش تن در بده؟ ببینید خب پوتین تا به حال نشان دادی که آدم بسیار سخت‌سری است، ولی به واقعیات جنگ احتمالاً خود رو بر او تحمیل خواهند کرد. زمانی که اوکراین قادر بشود که سربازان روسیه رو از خاک خود اخراج بکنه، فشارهای بسیار زیادی از داخل روسیه احتمالاً از جانب نظامیان این کشور هم بر پوتین و کرملین وارد خواهد شد. شما کاملا درست می‌فرمایید که پوتین شخص بسیار جاه طلب، ماجراجویی است و به این سادگی‌ها حاضر نیست که دست یا اینکه آتش بس اعلام بکنه و یا اینکه
صلحی رو بپذیره، ولی وقتی که به طور خیلی جدی و روشن در جبهه جنگ نیروهای او شکست بخورن، چاره دیگری نخواهد داشت مگر اینکه یا به تسلیحات هسته‌ای رو بیاره و یا اینکه واقعیات رو بپذیره و با سرفکندگی از این کشور خارج بشه. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر امور سیاسی و نظامی، ممنونم از شما. خب پیش از پایان برنامه فرصتی داریم تا به بیرون یک دادگاه همینجا در واشنگتن دی سی بریم، جایی که هیئت منصفه پیتر ناوارو، مشاور سابق دونالد ترامپ، رو به اتهام تحقیر کنگره متهم کرده. او متهم هستش که با کنگره همکاری نکرده و در جریان تحقیقاتی که برای کمیته 6 ژانویه شکل گرفته بود اسناد و مدارک لازم رو به دادگاه و کنگره نداده. به همین دلیل او رو در تناقض با قوانین مربوط به شهادت در کنگره دادگاه یافته هیئت منصفه و به همین دلیل او رو مجرم شناختن. او اعتراض کرده و گفته که نحوهی که او رو دستگیر کردن، در فرودگاه رو دستگیر کردن، غیر انسانی بوده و گفته که حتی به او اجازه تماس تلفنی ندادن. به یاد دارید که آقای ناوارو یکی از مشاوران ارشد دونالد ترامپ بود که در جریان تظاهراتی که به خشونت کشیده شد در فاصله نه چندان دورتر از ما در کنگره آمریکا در 6 ژانویه نقش کلیدی داشته و به همین دلیل هم کنگره کمیته تحقیقش از او اطلاعات بیشتری میخواد. ممنون که با این 24 همراه بودید. همینجا میرسیم به پایان این برنامه. برنامه بعدی ما دوشنبه خواهد بود و تصاویر زنده‌ای هم داریم در آخر برنامه از یووالدی تگزاس که سه‌شنبه تیراندازی در آن صورت گرفت.